محیب یا مخبر هم اومده در برخی از ردیف ها. خود واژه محیب به معنی سرگشته کننده یا حیران کننده هست و به حال و هوای قطع میان، چون یه جور در بین ماهور و عراق انگار سرگشته میکنه انسان رو. یک حالت سرگشته کننده ایجاد میکنه. نام پرده موسیقی موافق در هندوستان هم هست، شعبه 24 یا به قولی شعبه 21 در موسیقی قدیم ایران به حساب میاد، مشابه از مقام حسینی هست. مقام حسینی دو تا شعبه داره، یک شعبهش دوگاهه، یک شعبهش محیر. برخی بسته نگار رو هم شعبه 24 در موسیقی قدیم دونستن، ولی به هر حال باید اینها رو تفکیک کرد و هر دو رو در نظر گرفت و هر کدوم جایگاه خاص خودشون رو دارن. حسینی که از مقامات هست برتر، دوگاه آمد قرینش با محیر، که منظور دو تا شعبه ای هست که از حسینی بیرون اومده، یکی محیر و دیگری دوگاه. محیر همچنین دایره 52 از ادوار قدیم به حساب میاد و محصول تقدیم بعد ذوالخمس دایره حسینی بر ذل اربعمونه. یعنی اگر ما دایره حسینی رو ذل خمسش، یعنی اون رو پنجمش، اگر ما یک چهارم در نظر بگیریم به اضافه یک پنجم و بیاییم پنجم رو جلوتر بیاریم و چهارم رو بعد از اون بیاریم، این دایره محیر ایجاد میشه که در اصل بهش این اصطلاح میگن مقلوب و طبقتین دایره حسینی، که در اصل طبقاتش بر هم دیگه جا به جا شده. برابر این جمع نغمات محیر رو میتونیم برابر با یک زلکل یا یک اکتاو یا هشتم بدونیم، مثل یک گام. این محیر داره مناسبت هایی با ماهور و راست پنجگاه و اصفهان بوده و داره تشابک نغم با جان فضا در اکثر نغمه ها، یعنی طبعا 7 نغمه به جز نغمه آخر یا نغمه هشتم. مؤلف بهجت و روح اون رو یک یا نیم بانگ میدونه و صفی‌الدین ارموی فواصل اون رو در کتاب ادوار خودش به این شکل بیان کرده: جیم جیم یعنی مجنب مجنب، تنینی تنینی، مجنب مجنب تنینی. به طور مثال اگر از سول بخواییم در نظر بگیریم، سول لا کورون سی مول دو ره می کورون فا سول، معیر همچنین در موسیقی عرب هم مورد توجه قرار داره. یکی از مقام‌های سیگانه‌ای هست که با نام ایرانی هستن در بین 52 مقام مصر و در مقام‌های سوریه و لبنان هم دیده میشه نام محیر. در دوره صفوی این قطعه یا شعبه یا گوشه فصل‌تر بوده و به خاطر همین تصنیفی هم معروف هست، تصنیف اشرف در محیر، که در رساله موسیقی امیرخان کوکبی گرجی که از موسیقیدانان خاصه دربار سلطان حسین بوده نام این تصنیف عنوان شده. اما امروز در توالی نغمه های عراق این گوشه محیر دیده میشه. بعد از خود عراق نهیب رو داریم و بعد محیر، بعدش هم که دیگه آشوراوند و یا آشور و اصفهانک. در این بین هم گاهی حزین و کرشمه و بسته نگار هم در بعضی از ردیف ها دیده میشه، یا زنگوله. محیر ما به عنوان فرم همون رو میشناسیم که میتونه در اکثر ردیف ها استفاده شه، یا به عنوان یک تحریر و در تمام دستگاه ها ما اون رو اجرا کنیم. حالتش به این شکله. سلام بخواییم در ابهت ها این رو اجرا کنیم، همین حالت دا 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 دا. این فیگور میتونه معرف تحریر محیر باشه. در قدیم از واژه‌ای به نام محیر زاید هم استفاده میشده که منطبق بوده بر همین دایره عراق و با وجود نغمه یز در محیر زاید به وجود میامده و از لحاظ فواصل هم شبیه به همون محیر هست، انتهاش فرق میکنه.
یعنی به جای اینکه بگیم مجنب مجنب تنینی تنینی مجنب مجنب تنینی، بگیم مجنب مجنب تنینی تنینی مجنب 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 بقیه.